یه شب سرد پاییزه. کنار دریا صدای موزیک شاد بندری به گوش میرسه. ترکیبی از نور و صدا و احساس خواسته شدن. خواسته شدنی که بهش مطمئنی. درست وقتی کنار کسانی هستی که میدونی حتی اگه حرفی نزنی بازم دوست دارن. یه زن با موهای بلند و دم اسبی توی دستای پر از عشق همسرش میرقصه. دارم نگاهشون میکنم. عاشق حسشونم. از این دور میتونم نگاهشون رو بخونم. من و سعیدم ایستادیم داریم نگاه میکنیم. یکی از تفریحات منه. دیدن احساسات مثبت آدم‌ها. دیدن اینکه چقدر کنار هم قشنگن و چقدر با تموم تفاوتاشون زیباییاشون رو با هم مخلوط میکنن تا بهتر زندگی کنن. وقت تو دلم مدام میگم خدای شکر. خلاصه سراغ اونایی میاد که تحسینگر عشق. بهم گفت دوست داری تو هم برو برقص. میدونم دوست داری بری. از حرفش خوشم میاد. من عاشق رقصم. حس میکنم وقتی میرقصی تموم وجودت سرشار از جهان میشه. همون جهانی که به نور ما نیاز داره. دستامو باز میکنم. این کار دریا صدا میکنه. یه صدای آروم و کشدار که میگه برقص، دل به دریا بزن. تو که دوست داری خود واقعی تو نشون بدی. خود واقعی تو اینه. رهاه، آزاده، شاده. بدنمو با ریتم آهنگ و صدای دریا تکون میدم. سعید لبخند میزنه بدون هیچ حرفی. چشامو میبندم و وقتی باز میکنم داره نگاه میکنه. بهم میگه چقدر خوبه که انقدر شادی. شروع میکنیم به قدم زدن. دختر و پسر رقصان همدیگر رو در آغوش گرفتن. میگم یه وقتایی حس میکنم شاد بودن تنها هدف زندگیه. منظورم اینه که ما این همه هدف تو زندگی در نظر میگیریم که به بقیه نشون بدیم چقدر توانایی داریم و چقدر خوبیم. یکی فقط بخواد شاد باشه چی؟ گفت فکر کنم اونی که بخواد فقط شاد باشه به هدفهای دیگه‌ش هم میرسه نه؟ یا منم اینجوری فکر میکنم. ماه نگاه کن. دوتامون نیستیم. ماه چشمک میزن. میخواد بگه امشب ساکت و دلش میخواد تو آرامش دریا کنار دریا ریلکس کنه. اما با همون یه چشمک یه چیزی رو میخواد بهم بگه. که امشب با شبای دیگه فرق داره. گفتم خب آقا سعید چی شد خواستی امشب بریم پیتزا بخوریم؟ گفت دلم میخواست با یکی برم پیتزا بخورم که بهم حس آرامش بده. جز تو کسی دیگه به ذهنم نیومد. گفتم خوشم میاد از اینکه به عنوان یه آرامش دهنده تو ذهنتم. گفت تو ذهن همه همینطوری هست. ساحل خلوت و حسابی سرد. داریم راه میریم و من کفشامو در میارم. پام به خنکی شم میرسه. چیزی نمیگه. تو سرما پا برهنه شدن و ادامه دادن و حتی خیس شدن حس خیلی خوبی داره. به منی که داره به ساحل نزدیک میشم نگاه میندازه و میگه فکر کنم چیزی نیست که تو این دنیا بتونه بهانه بشه ادامه ندی. میگم نه بابا. بستگی داره چقدر دوستش داشته باشم. فکر کنم تمام چیزایی که دوستش داریم همینه دیگه. ادامهش میدیم. انقدر ادامه میدیم که خوب بشه. پام یخ زده. پیراهن سفیدش رو مرتب میکنه در حالی که کاپشنش رو تنم میذاره. میگه یعنی پای تموم خواستهات میجنگی و میری تو دل سرما، اونم بدون کفش و بدون هیچ چیزی. خودم فکر کنم این دقیقاً کاریه که انجام میدم. میشینم روی شن و با دست اشاره میکنم اونم کنارم بشینه. آب ازم دوره. اما صدای کشدارش وقتی به ساحل میاد به گوش میرسه که میگه ادامه بده. سعید میگه سردت میشه. جورابم از تو کفش در میاره. یه حس عجیبی داره. حس بچه‌ای که مورد حمایت. بچه‌ای که قوی اما از ناز شدن خوشش میاد. میگم پایه بازی کنیم. بعد در حالی که جورابم میپوشم تو گوشیم سرچ میکنم بازی 20 سوالی ارتباطات. میگه پایم. نمیشینه روشن اما چارزانو میشینه. ماه مشکیشو میزنه کنار نگاه میکنه. میگم سوال اول خورشید یا ماه؟ میگه خورشید.
چون باعث میشه چشاتو وا کنی، کار کنی، فکر نکنی و احساس تخلیه شه. تو چی؟ میگم ماه، چون تو تاریکی و شب میاد، باهاش سکوت و آرامش میاد. از یه طرفی فکر کنم بقیه کمتر دوستش دارن. آها، پس برای اینکه کمتر دوستش دارن دوستش داری. میخنده. میگم نه، فکر کنم چون یکم مرموزه، راز داره. آره راست میگی، هست. شبیه یه دختره که داره تو تاریکی جنگل بدون هیچ نوری حرکت میکنه و راه پیدا میکنه. میگم آها، جذابه نه؟ میگه خب همیشه شجاعا جذابن، اونم درست وقتی همه چی تاریک و هیچی به نظر خوب و روشن نمیاد. میگم خورشیدم شبیه پسر مثبته که بلوز شلوار کرم داره و با خوشحالی میره که روزشو بسازه. میگه اینو دیگه از کجا آوردی؟ میخندی. میگم بذار سوال بعدی رو بخونم. اگه عاشق بشی حاضری به خاطرش از همه بگذری حتی اگه بهت بگم نه؟ میگه آره. منم آره. ساکت میشی. یه ساکت بودن خیلی عجیب. آب دریا با صدای اشوه‌گرانه‌ای میخنده و تمام صدای خندش رو میریزه تو چشم. به رو خودم نمیارم چی شده. میپرسم چی تو زندگیت ناراحتت کرده؟ میگه تو اول جواب بده. تو چشاش بغض میبینم. از جاش بلند میشه، منم همین. سرشو میندازه پایین و میگه به نظرم ناراحتی ها باید جایی بمونن که هستن. میگم جایی که دیگه تکرار نمیشن و قرار از جای دیگه شروع بشن. نمیدونم چی میشه، اما بغضش باعث میشه دستشو بگیرم. نمیدونم چه، اما یه بخشی از وجودم میگه شرایط داره بین دوتا دوست معمولی زیادی عجیب میشه. اونم دستامو محکم میگیره، اصلا انگار نمیخواد ولشون کنه. ولشونم نمیکنه. به ماه و ستاره نگاه میکنه و میگه بازی ها باید یه جور اختراع بشن که آدم خوشحال شه، نه؟ وگرنه بازی نیست. ذات بازی خوشحالیه. که آره زندگی همینه، باید یه جور بازی کرد که خوشحال موند. وای میستیم روبروی هم. تو چشام زل میزنه. هنوز دستام تو دستاشه. میگه تو خیلی مهربونی، احساسمو فهمیدی. گفتم دستام شفاست، آروم میشی. دستام با انگشتاش ناز میکنه و با مهربونی کمکم میکنه بریم سمت ماشین. دریا و ساحل و ماه به آرومی و با صدای ایرانی دارن شعر میخونن. درست نمیدونم چی میخونن، اما از دستها میگن. از جادو بودن نزدیکی دستها، از لمسشون، از جادوی نور شفای بین دستها. بعد صدای نازدار دریا میگه وقتی دستی رو لمس میکنه و دو نفر از یه ستاره‌اند، هرچی خاطره تاریک شفا داده میشه. به دستام نگاه میکنه. روشنه، خیلی روشن. دستای سعیدم تو دستای من حل میشه. دو دستی که همدیگر رو در آغوش گرفتن و با صدای آواز ساحل و دریا و ماه چشاشون رو بستن تا عشق بازی کنن. عشق بازی آهسته، پر احساس و جادویی، درست مثل احساس بینمون. از بین دستامون یه زن با پیراهن قرمز و موهای بلند و چشمانی فریبنده بیرون میاد. رو دستامون میشین و با اتباری ترین حالت ممکن میگه ساده است. جادوی دستا به خاطر یه چیزه، عشق. جذابیت انرژی های مردونه و زنونه و شفای زنی که خلق میکنه، مردی که خلقت رو تحسین میکنه. موهاشو دور دستاش میپیچونه و در حالی که نفس میکشه از نفسش قلبای قرمز کوچولو بیرون میاد. الهه ها همیشه با هم حرف میزنن. اون دفعه آتنا اومده بود که چیزی یاد بدم. حالا آفرودیت اومده، زنی که عشق و تو کل جهان یاد بده. چند شبی از اون شبی که دست همو گرفتیم و 3-4 بار از عمد راه رفتیم گذشته.
خوب میدونستیم اگه دستمون از دست هم در بیاریم دیگه بهونه‌ای نمیتونیم پیدا کنیم برای گرفتن دستم. چند شب بعد صدای گوشیم بلند میشه. نمیدونم چرا حس میکنم به جای اینکه صدای آهنگ خود گوشی باشه، صدای آهنگ دامنکشان ساقی میخانه است. پیراهن بلندم روی زمین کشیده میشه تا برسم کنار گوشی. دامنکشان. پیام اومده. اینکه سوگن، میدونم چیزی که دارم بهت میگم ممکنه باعث شه یکم ازم ناراحت بشی. ممکنه نیاز به زمان داشته باشی یا هرچی. اما من ازت خوشم میاد. سعید. توی شبی حدود ساعت 12 که اصولا باید خواب باشه این پیام بهم دادن. نمیتونم چی بگم. راستش رفاقت هم باها شبیه موزیک ملایمه. با هم میریم بیرون، میرقصیم، با دریا حرف میزنیم، بازی میکنیم، حرفای عمیق میزنیم، حرفایی که ادامه داره. شبیه عشقه اما رفاقتش خیلی بیشتر. یه بخشی از وجودم دوست داره این شور و خواسته شدن رو نگه داره. یه بخش دیگه هم میخواد آرامش و مهربونی رو نگه داره. چند شب پیش کنار ساحل نشسته بودیم که گفت حس میکنم یه بخش از وجودم دلش میخواد آدم مهربونی باشه. منم با لبخند گفتم میخواد؟ خب هستی دیگه. گفت از نشونه های طبیعت برام گفتی. میشه یه توضیح بدی طبیعت چجوری میتونه نشونه بده؟ گفتم دقت کردی هر جا میریم شادمهر برات پخش میکنن؟ چرا وقتی من تنها اون آهنگ نیست؟ آهنگ شادمهر همون لحظه پخش شد. آهنگی که اولین بار ازش خواسته بودم تو ماشین برام بذاره. آهنگ حس خوبی. واقعا حس خوبیه کسی یه جور نگاه کنه انگار بهترین آدم روی زمینه. حس خوبیه همه چی عمیق باشه، حتی حرفامون. انگار دنیا ساکت و متوقف میشه و 2 چشم پر از قلب نگات میکنه. الان چشای خودشم قلبی شده. میگه داری میگی طبیعت دوستم داره، این نشونشه؟ میگم نمیتونه نداشته باشه. میگه اینو توی داری میگی که فکر میکنی همه آدم خوبن. گفتم نه، چون واقعا حسش میکنم. میگه خب پس طبیعت اینجوری هممون رو دوست داره دیگه. میگم به خاطر همینه که میگم به همه نشونه میده. یکی میبینه یکی نمیبینه. آهنگ شادمهر به آخر میرسه و دوباره یه آهنگ دیگه ازش بله میشه. به چشام نگاه میکنه. من میگه تا حال تو زندگیم کسی نتونست انقدر روم تاثیر بذاره. نمیدونم داری چی کار میکنی. نمیدونی. اما من خوب میدونستم دارم چی کار میکنم. انسان ذاتاً یه موجودیه که میخواد وصل بشه. میخواد وصل بشه به جهان، میخواد وصل بشه به خدا، میخواد وصل بشه، میخواد تعلق و احساس کنه. از فکر اون شب بیرون اومدم و پیام دادم و گفتم نیاز دارم یکم فکر کنم. خوب میدونستم مدت هاست از دنیای عشق زمینی فاصله گرفتم و فقط واسه این که زیاد فکر میکردم قرار چی بشه. به خودم اومدم دیدم کنارش تو ماشین نشستم و داره با عشق و علاقه دزدکی نگاه. یه پیرن سفید آستین کوتاه تنشه، موهاشو اصلاح کرده، سیبیلاشو تاب داده. نمیدونم چطور بهش بگم نه. رفیقی که دستاشو کنار دریا گرفته بودم. رفیقی که با ذوق و صدای مهربون هر شبش از توانایی استعداد ها میکنه. رفیقی که هر باری نگاه میکنه انگار قشنگترین موجود روی زمین. اینو با زبونش میگه، با حسش میگه، با نگاهش میگه. قبل اینکه بیایم پیام داد خیلی ذوق دارم ببینم. آخه مگه آدم چند بار برای قرار اول لباس میپوشه؟ به خودم میام چون میپرسه خب جوابت چیه؟ داره رانندگی میکنه و من از دنیا میام بیرون. بی اختیار داشتم شیشه سمت راست ماشین نوازش میکردم. خیلی شیشه رو دوست دارم. شیشه‌ای که به روی آسمون باز میشه. شیشه‌ای که یکم به سختی پایین کشیده میشه و من با لجبازی تا ته میکشمش پایین. اما سعید با حوصله وای میسه وسط جاده و بدون هیچ حرفی شیشه رو بالا میده. تو این چند وقت
حتی یه بارم بهم نگفته چرا شیشه رو پایین میکشی. شیشه رو پایین میکشم و زور میزنم به آسمون. ترکیبی از ستاره ها، نگاه های عاشقانه و دیده شدن و صدای آهنگی که انگار زیر صدای داستان ماست. بادی که من از دنیا جدا میکنه و میون ستاره ها میرقصونه. بهش میگم جوابم و رسیدیم کافه بهت میگم. دیدم یه ترس تو صداشو، میگه یا ابوالفضل یه موقع نگی نه. چیزی نمیگم، ساکتم. دستامو از شیشه میدم بیرون و با ستاره ها تلپاتی میکنم. میگم اگه بگم نه خیلی ناراحت میشه نه. ستاره ها میپرسن ناراحت شدن یا نشدنشو کاری نداریم. تو دلت میخواد ناراحت شه؟ یه چیزی ته دلم میگفت نه. ستاره چشمک زد و دنبالش تو آسمون محو شد، درست مثل فکر صادقانه من. چرا اینقدر اون شیشه رو دوست داری؟ سعید میپرسه. میگم چون راهو باز میکنه سمت آسمون و ستاره ها. اسمش سایه است. تو فکر میکنی تاریکه و کسل کننده، اما اگه بهش توجه کنی پشت اون سایه دنیای دیگه است که تهش میرسی به آسمون، درست مثل زندگی. به مقصد میرسیم. در ماشین رو برام وا میکنه. یه پالتوی صورتی پیراهنی گرم تنم. از پله ها بالا میریم. بوی قهوه همه جا رو پیچیده. تو اون کافه تاریک روبروی هم دیگه میشیم. طبق معمول بشقاب گامبالو سفارش میدیم. یه بشقاب پر از سیب زمینی پنیری و گوشت. میگه حالا بگو جوابت چیه دیگه. کم راستش میگه میخوای بگی نه. آره. سعی میکنم خیلی تند حرف بزنم. میگم میدونی من دوستی بینمون خیلی دوست دارم. وقتی کنارتم دلم نمیخواد از کنارت برم. میتونیم ساعتها با هم حرف بزنیم و همو بفهمیم. حتی تو حرف هم نمیپریم. تو اجازه میدی آزاد باشم. حتی یه وقتایی منو با آزادی بیشتر تشویق میکنی. همیشه حواست منه. یه جور حرف میزنی. حواست به من و یه جوری با هم حرف میزنی انگار یه ملکم. نگاه میکنه و میگه ولی چی؟ میدونم که میخوای بگی ولی. میگم نمیخوام اینا تموم شه. میترسم تموم شه. میترسم یه روزی مثل امروز وقتی با شیطونی شیشه رو میکشم پایین و باد میخورم و دیگه نمیتونم بکشمش بالا، دیگه با این حوصله از ماشین پیاده نشی. میترسم دیگه با این عشق نگی فدای سرت باد خنک بیاد. میترسم هیچی دیگه اون شکلی نباشه که الان هست. اینجوری نمیشه. دم تضمین میدی؟ آدما کنار هم که راحت میشن به هم زور میدن. از راحتی خوشم نمیاد. که ولی اگه با هم راحت تر شدیم و بیشتر به هم آزادی و عشق دادیم چی؟ اگه بعد اینکه عاشقت شدم تموم شیشه ها رو بکشی پایین تا از سرما یخ بزنم و با عشق بیشتر بهت بگم ایرادی نداره ماشین خنک شه چی؟ گفتم نه بابا باور نمیکنم. گفت ببین سوین، نازنین قبل اینکه بریم تور میگفت تو و سوین خیلی به هم میاد. با آرامش گفتم من و تو خیلی به هم میاد. غذامون میارم. با چنگال مشغول سیب زمینی خوردن میشه، اما تو چشاش بغضه. ناراحت میشم. میگه اگه به هم میایم پس چرا فرصت نمیدی؟ به قول خودت شاید فکر میکنی رابطه سایه است و چیزی پشتش نیست، اما پشت سایه این رابطه ممکنه یه جهان رنگی باشه. میگم نه نمیخوام بازی بدم. جوابم نه. اما دلم تنگ میشه. میدونم بعد این ارتباطمون کم میشه، اما من دلم خیلی تنگ میشه. دستامو میگیرم. میگه ولی اون شب نباید دستامو میگرفتی. باعث شدی خیلی بهمون فکر کنم سوگن. باعث شدی بهمون فکر کنم. به با هم بودنمون. دستاشو فشار میدم و میگم من بازم دوست دارم دستاتو بگیرم. دستامو بیشتر فشار میده و میگه من ارتباطمو باهات کم نمیکنم حتی بعد از اینکه بگی نه. میگم منم همین. هر جا کمک خواستی من هستم. میگه به نظرم بیشتر فکر کن. تو تصمیمت عجله نکن. با آرومی شام میخوریم در حالی که دستامون تو دست همه.
تو تاریکی کافه‌ای که یه نقشه افسانه‌ای روبرومونه. رو مبلای راحت کافه لم دادیم و تو دلمون یه عالمه حرف و تو سرمون یه عالمه فکر. وقتی داریم از پله ها پایین میایم از خدا یه نشونه میخوام. یه نشونه که اگه سعید و من باید بریم تو رابطه یه حرفی زده بشه. بعد یه هویی میبینم روبروم یه تابلوی هست که نوشته کمتر فکر کن بیشتر احساس کن. وقتی رو پله دوم میرم میبینم که نوشته به خدا اعتماد کن. رو پله سوم برمیگردم سمت سعید. هرچی خدا بگه درسته. با عشق به چشای درشتم نگاه میکنم. دستمو میبوسه. منتظر یه حرفی که امید توش باشه. میگم من این فرصت رو میدم. خیلی خوشحال میشه. من از لبخندش میفهمم. رو پله چهارم دستامو 3-4 بار میبوسه. انگار بغض کرده. دستامو میبره بالا تا مثل یه پرنسس بچرخم و با عشق میگه پشیمون نمیشی سوگن خوشبختت میکنم. پله‌های دیگر رو نمیشمارم. چون شمردن مال وقتایی که فکر میکنی. میخوام احساس کنم. فقط احساس کنم.